عباس سلیمی نمین، سردبیر سابق کیهان هوایی که وظیفش به دام انداختن مخالفان حکومت در خارج از کشور است، ادعا کرده که فریدون فرخزاد را نه جمهوری اسلامی که سازمان مجاهدین خلق به قتل رسانده است، در حالی که فریدون سالها قبل مجاهدین را رها کرده بود و سازمان درفش کاویانی همکاری میکرد. نگاه کنیم به صحبت‌های عباس سلیمی نمین، سردبیر سابق کیهان هوایی. اردوگاه های مجاهدین هوایی رسیدم به این که رفت تو اردوگاه های اسرا برای منافقین برنامه اجرا کرده، ابراز ندامت میکرد و اینکه اینا جریان سالمی نیستن و جریان خائن. متاسفانه بعد که تو مؤسسه پیچید که فرخزاد تماس گرفته، این بچه های تحریری که ایمان اومدن گفتن که این حوار بدیم ما گوش بدیم. ما گفتم این حوار تنها برس سنت ماست، بودن هم بدیم فقط گوش بدیم و بدیم در تو تحریری گوش بدیم. بعد بعد اومدن گفتن که ما اشتباهی رکورد زدیم و پاک شد. بله، به همین سادگی اعلام کرد که ما دستمون خورد و خلاصه اون نوار تلفنی که ضبط کرده بودن رو پاک کردیم. اینجا در اینجا ایشون چند تا دروغ رو در واقع داره طرح میکنه. همونی که گفتم، ابتدا خب فریدون فرخزاد با مجاهدین کار میکرد ولی سالها بود اومد و بیشتر با طرفداران نظام پادشاهی فعالیت میکرد و به طور مشخص با درفش کاویانی منوچهر گنجی، که البته من بعد صحبتهای آقای گنجی رو میذارم که به نظر من یک سری واقعیت ها رو شرح میده در این مورد. اما حالا گوش کنیم به صحبتهای آقای منوچهر گنجی. فرخزاد در آلمان زندگی میکرد و از آلمان هفته یک بار میومد به پاریس، برنامه هاشو در استودیو ما پر میکرد و میرفت. یاران ما در آلمان به من گزارش کردن که فرخزاد رو در یک قهوه خونه‌ای با تعدادی از کارمندان سفارت ایران دیدن که با هم نشستن. من این گزارش رو گرفتم و خندیدم، قبول نکردم. دوباره به من گزارش کردن که همون صحنه تکرار شده دوبار. برای من در این موقع فرخزاد وقتی اومد برنامه هفتگیشو پر بکنه، دفعه دومو که دیدم گفتم به فرخزاد بگین که بیاد منو ببینه. آقای پهلوان در جریان تمام اینا هست. فرخزاد اومد تو دفتر من، روبروی من نشست. گفتم تو با مایی یا با جمهوری اسلامی؟ گفت البته من با شما خیلی خوب میدونینم. گفتم پس این ملاقات ها رو قطع کن. همون زمانی بود که این آقایی که اومده الان در یه دانشگاهی در نزدیک هاروارد اونجا موسویان، این سفیر بود در آلمان. فرخزاد گفت آره اینا من رفته بودم اونجا قهوه میخوردم، اینا اومدن و یه دفعه منو خواستن سر میزشون و گفتن نمیخوای بری با خواهرتو ببینی، مادرتو ببینی در داخل ایران، از این صحبت ها اینا باعث شدن. گفتم خب تو قطع کن. رفت. بعد از مدتی برای من یه فیلم اومد که اینجا آقای نادر کیه رفیعیه که تلویزیون داره، نادر رفیع در تلویزیونش یه چیزی نشون داده بود که فرخزاد با یه ریخت عجیب غریبی نشسته، ریش تقریبا گذاشته، پیرن مشکی پوشیده، اینا پیام داره میده و حمایت میکنه از جمهوری اسلامی. من تعجب کردم این چیه دیگه. این دفعه که اومد بهش گفتم آقا این بازی ها چیه تو داره بردی؟ تو با این خانم، خواهر آقای نادر رفیعی، خانم رفیعی که یه بوتیک داره در هامبورگ،
که این با جمهوری اسلامی ارتباط داره، مأمور جمهوری اسلامی چی نشستی داری چیز میکنی؟ البته توضیح بدم، خواهر برادر هیچ ارتباطی با هم ندارن. خب من کاری ندارم، ولی خواهر برادرن ارتباط دارن یا ندارن من اونو به من ربطی نداره. من نگفتم نادر رفیعی، گفتم خواهر، ولی نادر رفیعی در تلویزیونش نشون داده بود اینو. قول داد که دیگه تموم بشه برو. نه این دفعه دوم گفتم نه دیگه تو با ما نیستی، تو راحت جدا کردی دیگه، نه یا اینجا. گفت چشم، رفت. یه ماه بعد یه دفعه به من اطلاع دادن که فرازاد ترورش کردم. من تمام دوستان و اینا و آقای پهلوان و غیره اینا رو جمع کردم، گفتم ما باید فوراً یه اعلامیه بدیم، چون روی ترورش اطلاعاتی که به من دادن از چیزای خودمون سازمان ما در اونجا فرازاد و یاران ما مرتب میدیدن دیگه وقتی با ما کار میکرد. گفتن که اون روز رفته بوده هندوانه و در چیز و اینا تو بازار میبینن خریده، داره میره خونش، بهش گفتن که چه خبره شده اینقدر چیز خریدی؟ گفته مهمون دارم. اینا رو به من اطلاع دادن. بعد خونش که میره مهمون ها میان اینا سرش رو بریدن گذاشتن کنار. ما فوراً اطلاعیه دادیم در سازمان، آقای پهلوان یادش، ما سازمان ما فوراً اطلاعیه داد که فرخزاد رو کشتن، نه اینکه چیز شده. این به پلیس بنم فوراً من خودم تلفن زدم و شخصاً گفتم که چیزی که ما داریم به طور قطع فرخزاد رو کشتنش. بله، این روایت منوچهر گنجی رئیس درفش کاویانی بود. تا نظر شما چه باشد؟